آزادی. تو را ای آزادی، تو را چگونه در آن قله های کوه بلند دریابم؟ تو را چگونه در آن قله های کوه بلند دریابم؟ تو در آن قله های پرغرور و سر به فلک، تو در آن قله های پرغرور و سر به فلک، تو را در دشت دشت گلگون میوند عزیز، تو را در طاق ظفر و یا در اشعه خورشید تابناک و گرم، تو را در گوشه گوشه وطنم به چه منوال که درخشان بودی دریابم؟ به چه منوال که درخشان بودی دریابم؟ تو را ای اسم سپید، تو آرزوی شهیدان عزیز وطنم، تو را ای آزادی، به چه شعر و چه شور من پرشکسته در کنج قفس، به چه شعر و چه شور من پرشکسته در کنج قفس چه سان بیان کنم؟ چه سان بیان کنم؟ توی نیاز من، توی آواز من، ای آزادی، ای آزادی.